سلام به شما هنرجوهای عزیز. من محمد رضا صادقی ام و اسم هنریم رضا ساده. توی این ویدیو میخوایم در مورد یه موضوعی صحبت کنیم. سوال خیلی پرطرفداریه. راستش الان یک ایمیلی من داشتم، یکی از دوستانم بود، ازم پرسید که ببین من الان حدود 4-5 ساله که عکاسی دارم میکنم، ولی نمیدونم که میتونم به خودم بگم عکاس حرفه‌ای یا نه. ازم پرسید که چیکار بکنم که مثلا بتونم عکاسی حرفه‌ای رو انجام بدم و بهم بگن عکاس حرفه‌ای. خب هم بحث اینه که ما از عکاسی حرفه‌ای میتونیم درآمد داشته باشیم. برای همین من میخوام توی این فیلم در مورد این صحبت بکنم که عکاسی حرفه‌ای رو ما چجوری میتونیم بهش برسیم. 6 تا مرحله هست به نظر من که توی این 6 تا مرحله ما قدم به قدم تبدیل میشیم به یک عکاس حرفه‌ای. اگه انجامشون بدیم خیلی میتونیم امیدوار باشیم که به عکاسی میشه به عنوان یک بیزینس نگاه کرد، نه صرفا سرگرمی. خب این 6 تا عبارت رو، 6 تا کار رو من توی سایتم هم آوردم. میتونید توی سایت من این مقاله رو بخونید و الان میخوام ویدیوش رو هم براتون ضبط بکنم. مورد اول اینه که برای تبدیل شدن به یک عکاس حرفه‌ای ما باید یک استاد داشته باشیم. یه سوال، آیا این بایده؟ یعنی حتما باید استاد داشته باشیم؟ جواب اینه که نه. یه مثال میزنم، مثال شیمیه. ببینید توی شیمی ما یه چیزی داریم به نام کاتالیزور. کاتالیزور کارش چیه؟ اینه که میاد توی واکنش‌ها فرآیند خیلی سریع میکنه، بعدش هم واکنش میره بیرون، هیچ کاری دیگه هم نداره. به نظر من استاد عکاسی یه چیزیه مثل کاتالیزور. آره ما میتونیم بدون استاد توی سایت‌های مختلف با خوندن کتاب‌های مختلف، زیر رو کردن یوتیوب میتونیم عکاسی رو یاد بگیریم. اما نکته اینه که خیلی فرآیند کندیه. یعنی وقتی که من اینو خیلی میگم توی کلاس‌ها، من میگم توی ولاگ‌های دیگه من میگم، وقتی که ما وارد دنیای عکاسی میشیم، چون نمیدونیم چی رو باید اول یاد بگیریم، یهویی میبینیم وارد دنیایی شدیم که هیچ چیزی ازش نمیدونیم. برای همین ممکنه اون فرایند یادگیریمون با تأخیر چندین ماه مواجه بشه. چرا؟ چون بعد اون پازل‌ها رو تازه پیدا بکنیم، ببینیم هر کدوم کجا هست. اما یک استاد عکاسی، یک مدرس عکاسی، کار چیدن اون پازل‌ها رو خیلی راحت براتون انجام میده. میاد بهتون میگه که اول اینو یاد بگیر، بعد اینو یاد بگیر، بعد برو اینجا، بعد برو اینجا. چرا؟ چون اون فرایند آموزش، اون فرایندی که توی مغز باعث میشه که علم عکاسی خیلی بهتر توی ذهن ما بشینه رو اون مدرس عکاسی بلده، تجربهش کرده. برای همین به نظر من برای یادگیری عکاسی اگه بحث زمان و گیج نشدن براتون مهمه، حتما به فکر یک مدرس عکاسی یا یک کلاس عکاسی باشید. این از مورد اول. مورد دوم اینه که وقتی دارید با دوربین کار میکنید باید کل تنظیمات دوربینتون به صورت دستی باشه. توی دوربینا بهش میگم مد M یا مد منیوال، یعنی تمام ضلع‌های مثلث نوردهی، یعنی شاتر، یعنی دیافراگم، یعنی آیزو، همش باید توسط خودتون تنظیم شده باشه. چرا همش باید دستی باشه؟ به این دلیلی که شما عمدن خودتون رو میندازید توی سختی که با چالش‌های درست کردن یک عکس، میگم درست کردن نمیگم گرفتن، چون ما عکس‌ها رو نمیگیریم بلکه اونها رو میسازیم. خب برای همین باید توی مد دستی دوربینمون کار بکنیم برای بحث آموزش که خودمون رو با چالش‌های گرفتن یک عکس خوب درگیر بکنیم. اینو میدونم ممکنه عکسایی که اون اول میگیرید اصلاً باب میلتون نباشه. من خودم عکسایی که همون اوایل میگرفتم حالم به هم میخورد ازشون، کاملا درک میکنم. ولی این تنها کاریه که شما توی عکاسی میتونید حرفه‌ای بشید و به خودتون بگید عکاس حرفه‌ای و دیگران هم به شما بگن عکاس حرفه‌ای. اما نکته اینه که همیشه هم استفاده از مد دستی لازم نیست. تونی نورثروپ یکی از بزرگترین اساتید بین المللی توی عکاسی جمله‌ای داره، میگه همیشه هم استفاده کردن از مد دستی دوربین لازم نیست. حتی عکاسای حرفه‌ای هم از بقیه مدها استفاده میکنن. این چه زمانیه؟ زمانیه که شما عکاسی رو یاد گرفتید و دیگه استفاده کردن از حالت M برای شما جنبه تمرینی نداره. اون موقع میتونید از مدهای دیگه استفاده بکنید. اما اگه میخواید به عنوان یک عکاس حرفه‌ای شناخته بشید، برای شروع حتما از مد دستی استفاده کنید. سومین نکته برای اینکه عکاس حرفه‌ای بشین، یه چیز خیلی عجیبه، اینه که تجهیزات ارزون قیمت بخرید. حتما تعجب میکنید. چرا؟ به همون دلیلی که دفعه قبل گفتم، به همون دلیلی که توی مورد قبل گفتم که تو مورد دوم گفتم که
حتما رو مود دستی دوربینتون استفاده بکنید که به چالش کشیده بشید. اینجا هم همینه. این که میگم تجهیزات ارزون قیمت بخرید اینه که تجهیزات ارزون قیمت خب به شما امکانات کمتری میده و این امکانات کمتر باعث میشه که شما برای گرفتن یک عکس سختی بیشتری بکشید، به چالش بیفتید. برای همین باعث میشه که شما عکاس حرفه‌ای بشید. پس اگه میخواید شروع بکنید عکاسی رو، برید ارزون ترین چیزهایی که توی بازار هست رو بخرید، در حدی که کارتون را بیفته. یه سری محدودیت‌ها براتون ایجاد میکنه، ولی خب همون محدودیت‌ها قطعاً شما رو یک عکاس حرفه‌ای میکنه. مورد چهارم برای تبدیل شدن به یک عکاس حرفه‌ای اینه که خودتون رو آپدیت نگه دارید. من اینو مطمئنم اگه توی دانشگاه رفتید یا توی دبیرستان حتما کسایی بودن که با استادها سر این بحث میکردن که چرا منابع درسی آپدیت نیست، چرا جزوه‌ای که داری 10 سال درس میدی رو بازم داری به ما میگی، چرا منابعت بروز نیست. توی عکاسی هم داستان همینه. علم عکاسی حالا درسته که گرفتن عکسه، ولی چیزی که روز به روز در حال پیشرفت کردنه. بنابراین اگه میخوایم از قافلش جا نمونیم، خیلی مهمه که خودمون رو آپدیت نگه داریم. اینو شدید توصیه میکنم. چند تا سایت رفرنس و مرجع پیدا بکنید و هر روز هر 2-3 روز یه بار مقالاتش رو بخونید. از اخبار دنیای عکاسی مطلع میشید. فنون جدیدی که ابداع شده رو میتونید آموزش ببینید و میبینید که چه تجهیزاتی اومده، چه کسایی چیا گفتن و خودتون آپدیت نگه دارید. اگه کار تدریس میکنید که این آپدیت نگه داشتن یه جورایی حالت واجب داره برای شما. اگه نکنید از دور تدریس قطعا حذف میشید. پس این از مورد 4. مورد 5 اینه یک پله حرفه‌ای تر باشید. یه پله حرفه‌ای تر دقیقاً شعار سایت منه. یه پله حرفه‌ای تر یعنی چی؟ یه داستان میگم. 2 شکارچی بودن، رفته بودن برای شکار شیر. ناقافل اون شیره بهشون حمله میکنه و این 2 نفر شروع میکنن به فرار کردن. اونی که عقب‌تر افتاده بود به اونی که جلوتر افتاده بود میگه که ببین ما که نمیتونیم از شیر سریعتر بدویم، پس چرا داریم تلاش الکی میکنیم؟ اون جلویی گفت نیاز نیست از شیر سریعتر بدویم، همین که من از تو سریعتر بدوم کافیه. توی عکاسی هم داستان همینه. شما اگه یه پله حرفه‌ای تر باشین، فقط یه سر و گردن از دیگران بالاتر باشین، دیده میشین. و توی بیزینس این حرفه‌ای ترین ها نیستن که بیشترین درآمد دارن، بلکه معروف ترین ها هستن. پس سعی کنید یک پله از دیگران حرفه‌ای تر باشین، یک پله از دیگران معروف تر باشین. همیشه توی چشم باشین، محتوایی که ارائه میدین بهتر از دیگران باشه، عکساتون خیلی یونیک و خاص بشه و همین باعث میشه که برند شخصی شما شکل بگیره و خب توی عکاسی حرفه‌ای به نظر من بیشترین راهیه که باید یک عکاس بره. و مورد 6 یا مورد آخر اینه که صبر داشته باشید. میدونم حرفم خیلی تکراریه ولی باور کنید خیلی مهمه. یعنی خودم دیدم آدم‌هایی رو که عکاسایی رو که بی‌نهایت علاقه داشتن به عکاسی ولی صبر نداشتن، ولی اینکه بعد از یه مدتی که از فعالیتشون گذشت دیدن مشتری براشون نمیاد، ناامید شدن، بل کردن، دوربین و تجهیزاتشون رو فروختن و رفتن توی شغل‌های دیگه. فکر میکنم فقط عکاسی نیست که نیاز به صبر داره، ولی خب من چون دارم اینو درس میدم میخوام حتما اینو بهتون توصیه بکنم که برای تبدیل شدن به یک عکاس حرفه‌ای واقعا باید صبر داشته باشید و هیچ چیزی یه شبه اتفاق نمیفته. من اینو خودم کاملا درکش کردم، کاملا حسش کردم. بنابراین صبر داشتن یکی از اصلی ترین کلیدهای تبدیل شدن به یک عکاس حرفه‌ای. خب مرسی از توجهتون. امیدوارم که این مطالب براتون مفید بوده باشه. اگه دوست داشتید میتونید این مقاله رو توی سایت من نگاه بکنید و اگه دوست داشتید میتونید نظرتون رو برام کامنت بکنید. ممنونم. تمام. بی زحمت اون دکمه قرمز روی دوربین شما دوباره محبت